خب به نام خدا. من اول تشکر کنم از آقای دکتر نجف زاده به خاطر اینکه مباحثی که مطرح کردن، آقای دکتر نجف زاده که زحمت کشیدن مدیریت جلسه. آقای دکتر ملک زاده اگه امکان داره یک مقدار صداتون رو افزایش بدید. صدامو الان بهتره دکتر؟ بله صداتون هست، منتها اگر باشه بهتره. خب به نام خدا. اول اینکه من تشکر کردم از آقای دکتر معینی، آقای دکتر مقدم شاد و آقای دکتر نجف زاده که زحمت مدیریت جلسه رو تا اینجا به عهده داشتن. من بحثم رو درباره جامعه ایرانی پدیدارشناسی شروع میکنم و کاری که توی این چند دقیقه آینده میکنم اینه که گزارشی از همه اون چیزهایی که به جامعه ایرانی پدیدارشناسی مربوط میشه، یعنی درباره جامعه ایرانی پدیدارشناسی ارائه کنم. بنابراین بحثم احتمالاً هیچ نکته نظری خاصی نداره و بیشتر در حد معرفی جامعه است. بحثم با این مقدمه خیلی کوچیک شروع میکنم. در شرایطی که بعد از نزدیک به 100 سال، الان فکر میکنم حدود 96 سال از تأسیس یک نهاد آکادمیک که به طور خاص به علوم سیاسی اختصاص داده شده، ما هنوز درگیر تعریف کردن دانشگاه، کار دانشگاه، دانشمند، کار دانشمند و رابطه اون با دولت هستیم. همونطور که آقای دکتر معینی و آقای دکتر مقدم شاد دوستان اشاره کردن در ابتدای بحثشون، دانشگاه در ایران به روایت دقیق آقای دکتر طباطبایی توی کتاب ملاحظات دانشگاهشون برای چیزی تأسیس شد، برای انجام دادن کاری تأسیس شد. اون کار بر اساس تایید همه کسانی که درباره دانشگاه نوشتن، رتق و فتق کردن امور بود، رتق و فتق کردن امور دولت. بنابراین میتونیم انتظار داشته باشیم که یه جور رابطه هنوز نامعلوم بین دولت، دانشمند، دانشگاه و سیاستمدار توی ایران توی این نزدیک 100 سال گذشته همیشه وجود داشته. تو شرایطی که ما هنوز درگیر تعریف کردن دانشگاه، دانش، علم و رابطش با دولت هستیم و با توجه به اون چیزی که هر دوتا استاد عزیزم، یعنی هم آقای دکتر معینی هم دوست عزیزم آقای دکتر مقدم شاد گفتن، و تو شرایطی که سیاست رو تو تاریخ معاصرمون تقلیل دادیم به دولت و کار دولت، تلاش برای نهادمند کردن پارادایم جدیدی از فهم سیاست مبنای اون چیزی شد که ما رو برای تأسیس جامعه ایرانی پدیدارشناسی ترغیب کرد و باعث شد که نهایتاً دور همدیگه جمع بشیم. شاید مهمترین آسیبی که در کنار همین چیزایی که اساتید بزرگی مثل آقای دکتر طباطبایی و دکتر بشیری تو کتاب احیاشون درباره‌اش صحبت میکنن یا کردن، شاید بزرگترین آسیبی که متوجه آکادمی توی ایران هست به طور عام، مخصوصا توی علوم انسانی و مخصوصا توی علوم سیاسی، دوباره اگر از یه اصطلاحی از آقای دکتر طباطبایی استفاده کنم، اینه که دانشگاه و کار دانشگاه و کار علم توی دانشگاه به آموزش و پرورش انسان بزرگسال تقلیل داده شد، در صورتی که میتونه کار دانشگاه تلاش برای معنا کردن واقعیت بی‌معنا یا نسبت دادن یه نظم تحلیلی به واقعیت بدون نظم به ادبیات وبر، برای اینکه مبنایی برای فهمیدن زندگی باشه
زندگی سیاسی، اجتماعی، اقتصادی هر چیزی. میتونه کار دانشگاه این باشه. توی این وضعیت ما سعی کردیم که توی جامعه ایرانی پدیدارشناسی که به عنوان یکی از کمیته‌های انجمن علوم سیاسی ایران تأسیس شده و از همین سال گذشته هم به طور رسمی فعالیت خودش رو شروع کرده، تلاش برای معنا کردن، با توجه به چیزی که قبلا گفتم، واقعیت بی‌معنایی که بهش سیاست میگیم رو در چارچوب جامعه نهادمندش کنیم. تا شاید اولین قدم رو برای این برداریم که توی دانشگاه ایرانی نهاد مشخصی برای اینکه سنت خاص فکری رو ترویج میکنه، مدعیشه و گسترش میده رو تأسیس کرده باشیم. ایده یا وسوسه اولیه شکل‌گیری جامعه ایرانی پدیدارشناسی از کلاس‌های دوره دکتری ما وقتی که شاگرد آقای دکتر معینی بودیم توی دانشگاه تهران شروع شد. اون موقع ما داشتیم به یه حلقه مطالعاتی فکر میکردیم که به پدیدارشناسی اختصاص پیدا کنه. اما خب با توجه به مسائلی که حالا دوران تحصیل و نمیدونم بوروکراسی دانشگاهی و اینا داشت، کار متوقف بود تا وقتی که فارغ التحصیل شدیم و من به همراه بقیه دوستام تونستیم که با انجمن علوم سیاسی ایران آشنا بشیم. آشنایی ما با انجمن علوم سیاسی ایران همراهی آقای دکتر نووی، رئیس هیئت مدیره قبلی، و انتشارات گام نو باعث شد که اولین قدم رو برای تأسیس جامعه برداریم. اولین قدم ما امضای یه جور موافقتنامه بود بین انتشارات گام نو و انجمن علوم سیاسی ایران برای انتشار کتاب سال ایرانی پدیدارشناسی و مجموعه پدیدارشناسی و سیاست. تو مرحله بعدی با کمک آقای دکتر نجف زاده که دبیر کمیته ادبیات و سیاست انجمن علوم سیاسی بودن، ما تونستیم یه دونه کارگاه مقاله نویسی با استفاده از نظریه پدیدارشناسانه و یه دونه نشست تخصصی برگزار کنیم که آقای دکتر معینی هم اونجا تشریف داشتن. بعد از اون تونستیم با همکاری دوستانمون توی مرکز مطالعات استراتژیک خاورمیانه گروه روندها یه نشستی با آقای دکتر معینی، آقای دکتر دیباج استاد محترم فلسفه دانشگاه تهران برگزار کنیم و کم کم شرایطی پیش اومد که بتونیم به عنوان یک کمیته رسما خودمون رو تثبیت کنیم. امروز جامعه ایرانی پدیدارشناسی به وسیله یک کمیته اجرایی اداره میشه که اعضایش آقای دکتر مقدمشاد، آقای دکتر معینی، سرکار دکتر دوماملی که متاسفانه نتونستیم امروز خدمتشون باشیم، من و دبیر محترم یا رئیس محترم هیئت مدیره انجمن علوم سیاسی ایران هستم. عمده کاری که ما توی جامعه ایرانی پدیدارشناسی میکنیم توی چند تا سرفصل خلاصه میشه. متاسفانه به خاطر کرونا نتونستیم برنامه‌مون اونطوری که پیش بینی کرده بودیم پیش ببریم و این اولین جلسه است که رسما به عنوان جامعه ایرانی پدیدارشناسی داریم برگزار میکنیم. به هر حال کاری که ما داریم میکنیم توی چند حوزه متمرکز شده. بخش اول کارمون که اولین کاری هم هست که شروع کردیم انتشار کتاب سال ایرانی پدیدارشناسیه که بسته به حالا توافقی که بین اعضای هیئت دبیرانش انجام میشه به موضوعات مختلفی از سیاست، جماعت و اجتماع و زنان و مسائل دیگه‌ای که کم کم پیش میاد و شماره بعدی فراخوان میده میپردازه. انتشار فراخوان اولین شماره رو ما سال گذشته داشتیم. خوشبختانه تونستیم یه چیزی بیش از 25-6 تا چکیده دریافت کنیم که از بین اونها یه تعدادی پذیرفته نشدن و نهایتا حدود 17 مقاله برای ما ارسال شد. 5 مقاله فارسی داریم که انشاءالله تا دی بهمن منتشر میشه و یه چیز نزدیک 11 مقاله انگلیسی که به صورت
اوریجینال و توسط اساتید برجسته پدیدارشناسی از اروپا و ایالات متحده برای ما فرستادن. کتاب سال هر سال فراخوان میده. فراخوان امسالش رو هم اگر دوستان کانال انجمن علوم سیاسی دنبال کرده باشن احتمالاً دیدن و هر سال برای یه موضوعی متمرکز میشه که همونطور که آقای دکتر معینی هم فرمودن تمرکزش بر پدیدارشناسی امر جمعی و سیاست. یکی دیگه از کارهایی که ما دوباره توی جامعه داریم انجام میدیم انتشار مجموعه‌ای از تالیف و ترجمه است با موضوع پدیدارشناسی و سیاست یا پدیدارشناسی و امر جمعی تو حوزه‌های مختلف از پدیدارشناسی که اونم توی گام نو داره منتشر میشه. مهر ماه انشالله 2 جلد الان آماده داریم که منتشر میشه. دی ماه دوباره یه مجموعه مقاله‌ای داریم که منتشر میکنیم. این دومین کار ما تو حوزه چاپ و نشر. یکی دیگه از کارهایی که ما برنامه‌ریزی کردیم برای انجام دادنش برگزاری نشست‌های تخصصی مثل همین نشستی که الان در خدمت دوستان هستیم. نشست‌های تخصصی بسته به نظر اعضای کمیته اجرایی موضوعات مختلفی در پدیدارشناسی سیاست، پدیدارشناسی امر جمعی و حالا حوزه‌های مختلف داره. سخنران‌ها رو از اساتیدی که به هر تقدیر فعالیت دارن یا کاری رو منتشر کردن تو اون حوزه انتخاب میکنیم و انشاءالله سعی میکنیم که از مهر ماه اگر کرونا همینطوری بخواد ادامه پیدا کنه به صورت آنلاین جلسه‌هامون رو برگزار کنیم. کار دیگه ای که میکنیم برگزاری کارگاه و تولید محتوا برای شبکه‌های مجازی مونه. مجموعاً این کارا رو در کنار دوستانمون انجام میدیم و انتظار داریم که بتونیم مبنایی برای اندیشیدن به صورت یعنی با استفاده از پدیدارشناسی درباره سیاست و امر سیاسی و امر جمعی و همه هم پیوندهای منطقیشون به دست بیاریم. من برای که خیلی صحبت نکنم وقت دوستان رو نگیرم چون حالا شاید بخوام سوالایی از اساتیدی که هستن بپرسن. برای کاری که داریم انجام میدیم ما به طور مشخص به همکاری دوستانی که هستن توی عضو انجمن علوم سیاسی هستن یا نیستن به شکل‌های مختلف نیاز داریم. برای انجام دادن مسائلی که مربوط به تولید محتوا میشن اگر دوستانی هستن که کار گرافیک میکنن یا کار ادیت ویدیو میتونن بکنن یا چیزی مثل این، اگر دوستانی هستن که میتونن ترجمه کنن سخنرانی های کوتاه و از فارسی به انگلیسی از انگلیسی به فارسی میتونن با ما همکاری کنن. اگر دوستانی هستن که علاقه‌مند باشن و تواناییشو داشته باشن که توی ترجمه متونی که مد نظر ماست و انتشارش کمک کنن به عنوان مترجم میتونن از طریق انجمن علوم سیاسی یا حساب کاربری من یا آقای مقدمشاه توی شبکه‌های مجازی پیشنهادشون رو بدن تا شرایط همکاری رو باهاشون بررسی کنیم و هر مسئله دیگه‌ای که به اداره کردن یه مجموعه‌ای که متمرکز بر مدیریت نباشه که بخوام بگم و جلسه رو ممنونم. صدای بنده رو داری؟ بله دکتر، شما صدای من رو داری؟ نباشید آقای دکتر ملکزاده و من توی جمع عزیزان یک خسته هم دوباره دکتر بگم چون من شاهد تلاش های واقعا متعهدانه آقای دکتر ملکزاده هستم و میدونم که چقدر زحمت میکشه چه در سطح داخلی و چه در سطح خارجی و برخی از مقالات رو هم دیدم و چه مقاله های از خارج و از داخل به دست جامعه پدیدارشناسی رسیده به همت آقای دکتر ملکزاده است. امیدوارم که خسته نشه این راه رو ادامه بدن. خیلی ممنون. آقای
دکتر بذارید